در جماعت دهات خستیورز ناحیه باباجان غفورов در مناقشه‌های نزد مرزی 3 نفر از ساکنان آسایشته فوتیدند. همه آنها از باقی مانده‌های مواد ترکنده که در نتیجه ترکیش در روی حولی ساکنان آسایشته به وجود آمده است به هلاکت رسیدند. اینها قطبی حامدوی 83 ساله، سورینیسا حاجیبایوی 60 ساله و نابالغ بیشریفه واحدوی 8 ساله میباشند. امروز وضعیت تنج آرام است دو روز آخر. لیکن همون روزی که مناقشه سر زد اولا آغاز کرده از طرف قرقیزستان به طرف ما تیرپرانی با سناریاد زدن در جماعت دهات خستیورز مشاهده کرده شد. بنا به اطلاع رئیس جماعت دهات خستیورز ناحیه باباجان غفورов حالا 16 نفر از ساکنان این منطقه در بیمارخانه قرار دارند. تبابت آنها ادامه می‌یابد. گفته می شود که سلامتی یک نفر وزنین بوده در شعبه احیا است. برای بهتر شدن وضع سلامتی او دکتران بیمارخانه مرکزی ناحیه باباجان غفورov تمام چاره‌ها را اندیشیدند. در همان روزی که سنه 16 مناقشه سر زد ما اولا محله‌هایی که نزد سرحدی میباشند 5 محله نزد سرحدی داریم. از آنجا کودکان، زنها، کلانسالان را ما به جاهای بیخوف با سپارشی کمیته حالتهای فوق‌العاده به جاهای بیخوف کوچانیده شد و بعداً وقتی که مناقشه دوام کرد با باقی مانده اهالی عموماً 38225 نفر ما از جماعت دهات خستیورز به جاهای بیخوف کوچاندیم. من برام دوست دامای درم دوست بود پشتش کردم ایستادگی بود هم تو اون دستیای غلطه نتاس کفته برام درم اشکم گفت بینم روده چشم برام دیگه اون اشکمش بزدگی یک دخترم یک بودم اکون برانده برفتاسه بودیم ماشین به برانده سار نشده بودیم هم تو عدن خانه برانده بودیم. سحر بود؟ ساعت 8 بود سحر بود. اول خونه انجامشو پیش آمدم و برانده آمدیم. اینجا از ستکی هم در هم تو گفتیم و برانده حتی ما. پشت من زنده دارم بود و مازدش نشد برنیس اندازی. پشت سری خودم تراشید. لاواز کردم و تاسید. دوردی خانه و گرام دارم اشک من گفت سری خودم بخوای وایش دیگهش نیقدرم تراشتگی هم تو. آخه پشتش دارم اشک مجبورم بردیم. خیلی چهاش برام بیشریفه واحدوی 8 ساله از صدای بلندی سناریاد ترسیده به نزد مادرش می رود. در روی حولی باقی مانده های سناریاد یا خود اسکالکه به جسم نازک دخترچه آسیب سخت جسمانی می رساند. مادر دختر جراحت برداشتهش را روی دست گرفته آخرین حرف او را می شنود. و جانم شکمم درد می کند گفت بیشریفه آغشته خون. دیگه درد ماشین تیار بود برفتاسه بودیم برانده ماشین تیار بود یک سکومی دو سکوم تو بانیسه رفته رستیم ما تو بانیسه وای بود صحت بود زب زد می آخرین حرفش چی بود؟ و جان اشکم هم گفت دیگه کاسکیش نیکم نزفته سبومه کاشیریم بود یک بار بو گفتگیش نمیره وای بو جان میگفت و جان اشکم هم گفتی که کاسه دیگهش نه همه جامون شکاف وای که ما بانیسو بوده و اپیراسه کنند بولیم با فرو همه بعدی وای من گذشت گیران هنم وای کردیم گروچوب کردیم استاد بود نقشه بود من میگم که من بورم وای استاد بود روز بینات بود همین میگفتی که با همه جان آز میشد وای میشد پول چیزی هم میشد وای یافت نمیشد همین روز بینات بود یاش بواش یک دم که کلان کرد بودیم. بجز از بیشریفه به شهادت رسیده باز 2 نفر دیگر از عائله بابایوف در بیمارخانه قرار داشته زیر نظارت دکتران می باشند. بیشریفه دختری که اعلیخوان بوده در مکتب رقم 5 جماعت دهات خستیورز تحصیل می کرد. آموزگارانش می گوید تخیلات بوی داشت و فعالانه در درس ها اشتراک می نمود. آداب و اخلاقش نمونوی بود.
در مناقشه چند روزی گذشته در سرحد یک خواننده مکتب رقمی 5 در دهه خستیورز فوتید. مکتب آموزگاران مکتب همسینفانشان به مناسبت او لوحه یادگاری را آراستند و گلی که در نزد رسمی دخترک گذاشته شده است غیر طبیعی می باشد و همین دخترک فوتیده او را در درس مهنت ساخته است. آموزگاران مکتب به جای گلی طبیعی محض این را گذاشتند تا از دخترک به مکتب نشانه ماند. در جماعت دهات خستیورز 5 محله نزد مرزی موجود می باشد. اینها محلهای جوغل، بخت، سینا، حوزک بالا و دوستی است. حالا در این جماعت بیش از 63401 نفر زندگی می کنند. 2 روز اخیر اهالی این محلها تنج و آرام عمر به سر برده ایستادند. گزارش مفنوش کرو نعیم جان ایوبوف برای برنامه اطلاعاتی خبر.